یه لحظه به این عکس دقت کنید. اشک چشم، گرگ‌ها و آدم فضایی و همینطور دست‌ها، همه این تتوها در واقع فیک هستن. برای ایجاد کردن تتو فیک شما اول باید اون طرحی که مد نظرتون هستش رو از اینترنت دانلود بکنید. حالا من این گروهی که ایجاد کردم از قبل خاموش می‌کنم برای اینکه بهتون آموزش بدم. فرض کنید که این تتو مد نظر من هستش، این لایه، این رو روی لایه بعد قرار میدم. حالا از این قسمت مودش رو روی دارکن قرار میدم. البته با توجه به رنگ پوست میتونه این مود متفاوت باشه و شما باید همه این گزینه‌هایی که اینجا دارید رو امتحان بکنید ببینید که کدوم یکیش به عکستون بیشتر میاد. حالا باید روی تتویی که دارم کلیک راست بکنم از قسمت بلندینگ آپشن. گزینه آخر کلید آلت رو نگه می‌دارم. این مقدار تصویر رو جلوتر میارم. به این صورت شما میتونید که تتو رو روی بدنتون فیکس بکنید. البته هر چقدر زمان بیشتری بذارید قطعا نتیجه بهتری هم میگیرید. اگه روی عکسای خودتون و یا دوستانتون تتو زدید حتما برای من بفرستید. تا قسمت بعدی چالش سینوسی پست